تو ویدیو همه مردان شاه به بهونه معرفی کتاب همه مردان شاه داستان نفت رو براتون تعریف کردیم. تو این ویدیو میگیم که خیلی جاها عمدن بهمون دروغ گفته شده یا تمام حقیقت گفته نشده. مثلا قرارداد دارسی و 1933 که به ترکیب مظفرالدین شاه و رضا شاه با انگلیس بستن اونقدر هم ننگین نبوده و حتی شاید تنها فرصت ایران برای درآمد داشتن نفت بوده و از طرف دیگه ملی شدن نفت هم خیلی به نفع ایران نبوده. همچنین روایت تاریخی رو بیان میکنیم که نشون میده نه محمد مصدق ضد دیکتاتوری بوده و نه آیت الله کاشانی ضد محمد رضا شاه بوده. حتی تو خیلی از موارد از سلطنت محمد رضا شاه حمایت هم میکرده و شاه و محور ایران میدونسته و نظام جمهوری رو مناسب ایران نمیدونسته. با ما همراه باشید. الو اینجا تهران. الو اینجا تهران. مردم خبر بشارتانی مصدق خائن فرار کرده است. محتاج به گفتن من نیست، بلکه دنیا نیز آگاه است که از تاخیز بی سابقه و جنبش پر افتخار اخیر ایران را هیچ کس جز ملت سالوده گذاری نکرده. سلام دوستان، اینجا کانال یوتیوب نیمکته. ما در این کانال به شما کتاب معرفی می‌کنیم و اون کتاب‌ها رو بررسی می‌کنیم و امروز می‌خوایم کتاب همه مردان شاه نوشته آقای استیون کینزر رو به شما معرفی کنیم و با همین کتاب رو بررسی کنیم. این کتاب داستان نفت و ملی شدن صنعت نفت رو در ایران بررسی می‌کنه و تمام مطالب گفته شده در این کتاب درست نیست و ما در این ویدیو سعی کردیم جنبه‌های درست تاریخ رو به شما بگیم. و نکته دیگه این که تخصص ما تاریخ نیست و اگه جایی در این ویدیو نکته‌ای رو اشتباه گفتیم و یا نکته‌ای از قلم انداختیم خوشحال میشیم بهمون بگید. آقای کینزر در کتاب همه مردان شاه داستان ملی شدن نفت و سقوط دولت آقای مصدق رو به صورت داستانوار بیان میکنن و این کتاب رو بر اساس اسنادی که در سال 2000 سازمان سیا منتشر کرده نوشتن و در ابتدای کتاب شخصیت‌های خوب بعدش آقای کینزر معرفی میکنه. آقای مصدق رو به عنوان بزرگترین رهبر سیاسی ایران، نماد دموکراسی و آزادی معرفی میکنه و در مقابل شاه و فردی علاقه‌مند به اتومبیلرانی، شرکت در جشن‌ها، مشتاق به رابطه داشتن با بازیگران درجه دوم اروپایی و فردی بی اراده و به شدت وابسته به انگلیس معرفی میکنه. نویسنده جهتگیری داره، سوگیری داره و این سوگیری باعث میشه که حقایق تاریخی رو به درستی بیان نکنه و کتاب در ابتدا با داستان کودتا و شکست کودتای 25 مرداد شروع میشه و بعد فلش بک میزنه و قراردادهای نفتی رو بررسی میکنه، ولی ما در این ویدیو حوادث رو به ترتیبی که اتفاق افتاده برای شما بیان میکنیم. داستان نفت از اونجایی شروع میشه که ناصرالدین شاه دربار پرخرجی داشته و برای اینکه بتونه خرج مملکت رو در بیاره امتیازاتی رو به خارجی ها میداره، مثل توتون و تنباکو و غیره. ناصرالدین شاه میمیره و مظفرالدین شاه به قدرت میرسه و همون روال رو در پیش میگیره. یکی از این امتیازاتی که مظفرالدین شاه به خارجی ها میده قرارداد دارسی بوده که بین دارسی و مظفرالدین شاه در سال 1901 معادل 1280 شمسی به امضا میرسه. جالبه که دارسی اصلا به ایران نیامده بوده و این قرارداد رو وکلاش براش امضا میکنن. قرارداد 18 تا بند داشته و به طور خلاصه حق استخراج و برداشت نفت در مساحتی تقریبا 2/3 خاک ایران رو
به شرکت دارسی واگذار میکرده. قسمت‌های شمالی ایران چون از روسیه بودن از این قرارداد مستثنا میشن و قرار میشه که در ابتدا 20,000 لیر پول نقد و 20,000 لیر هم به عنوان سهام به ناصرالدین شاه واگذار بشه. علاوه بر این پول ها هم دارسی 30,000 لیر هم به دربار ایران رشوه میده و قرار میشه که 16% از درآمد نفت هم به دربار ایران پرداخت میشه و بعد از 60 سال تمام تجهیزات برداشت و استخراج نفت هم به دولت ایران واگذار بشه. اصل این قرارداد در موزه نفت وجود داره. در کتاب قرارداد دارسی رو یه جورایی با قرارداد توتون تنباکو مقایسه کرده و این مقایسه اصلا درست نیست. توتون تنباکو کالایی بوده که ایرانی ها میدونستن چجوری تولید کنن و به فروش برسونن، ولی هیچ اطلاعی درباره نفت ایرانی ها نداشتن و در اون زمان نفت کالای جدیدی بوده و تعداد کمی از شرکت ها در مورد استخراج و فروش نفت اطلاع داشتن و کتاب نکات زیادی رو در مورد قرارداد دارسی بیان نمیکنه که ما در ادامه این نکات رو برای شما بیان میکنیم. نکته اول این که شرکت دارسی از 1901 تا 1908 معادل 1280 تا 1287 شمسی به مدت 7 سال در نقاط مختلف ایران به دنبال نفت میگشته و چند تا چاه پیدا میکنه، اما استخراج نفت از این چاه‌ها به صرفه نبوده. دارسی تا سال 1908 نزدیک 500,000 پوند هزینه کرده بوده و کلی از سهامش هم مجبور میشه واگذار کنه و هنوز هیچ نفتی در ایران پیدا نکرده بوده. دقت کنین ما درباره سال 1280 صحبت میکنیم، زمانی که هیچ جاده درست حسابی در ایران نبوده و 10 روز طول میکشیده از تهران به مشهد برید. حالا فرض کنید در این شرایط دارسی باید تجهیزات حفاری رو با اسب و الاغ وسط بیابون میبرده و اونجا حفاری میکرده. علاوه بر همه این مشکلات کارگران هم نیاز به غذا و آب داشتن و به دلیل نبود بهداشت و گرمای هوا خیلی از این کارگران مهندسان مریض میشدن و در نتیجه همه این مشکلات باعث میشده که کشف و استخراج نفت یک کار خیلی پرهزینه و کندی باشه. در روزهای آخری که انگلیسی‌ها ناامید شده بودن و می‌خواستن عملیات اکتشاف رو متوقف کنن، مقادیر قابل توجهی نفت در مسجد سلیمان کشف میشه. مشکل دومی که انگلیسی‌ها با اون مواجه بودن این بوده که چجوری این نفت رو به کشتی‌هاشون در جنوب انتقال بدن. عملیات استخراج رو متوقف میکنن و شروع میکنن به ساختن پالایشگاهی در آبادان و خطوط انتقال نفت از مسجد سلیمان به پالایشگاه در آبادان. این عملیات تا سال 1912 طول میکشه و نفت ایران تازه در سال 1913 به بازار جهانی میرسه. یعنی بهره برداری و کشف نفت ایران به 12 سال کار و سرمایه گذاری نیاز داشته و این اصلا قابل مقایسه با توتون تنباکو نبوده و دولت ایران اصلا نمیتونسته به تنهایی خودش نفت رو کشف کنه و اونو به بازارهای جهانی برسونه. نکته دومی که کتاب اشاره‌ای بهش نکرده اینه که این قرارداد در سال 1901 بسته میشه. در اون زمان نفت یک منبع انرژی جدید بوده و فقط 5% بازار جهان دستش بوده. اصل زغال سنگ بوده و بیشتر کشتی‌ها و صنایع از زغال سنگ استفاده می‌کردن و واسه همینه که ارزش زغال سنگ از نفت بیشتر بوده. ایران هم هیچ پیشنهاد بهتری برای استخراج نفت نداشته و اشتباه بزرگیه که بگیم اگه قاجار این قرارداد رو نمیبست نفت برای آیندگان میمون، چون هر ماده معدنی و منبع انرژی تا زمانی در جهان کالای استراتژیک است و همونطور که در 1901 زغالسنگ کالای استراتژیک بود و امروزه دیگه اون ارزش سابقو نداره، نفت هم همینطوره. شاید در آینده بشر انرژی های دیگه‌ای رو جایگزین نفت کنه و این وسط کشورهایی برد کردن که تا تونستن نفتشون رو فروختن و در صنایع جدید سرمایه گذاری کردن. علاوه بر این خیلی از حوزه های نفتی و گازی ما با کشورهای همسایه مشترکه و هر کشوری که نفت و گاز بیشتری بفروشه برد کرده. اگه در زمان حال هم شرکتی پیدا بشه که حاضر بشه در این حوزه‌های مشترک سرمایه گذاری کنه و حتی 20% سودشو به ما بده، ما ضرر نمی کنیم.
دقیقاً همون کاری که کشور قطر داره با ما میکنه. قطر از شرکت‌های نفتی فرانسوی تا شرکت‌های نفتی چینی قرارداد بسته و تا میتونه از میادین مشترکش با ما برداشت میکنه. پس نفس قرارداد DRC چیز بدی نبوده. پس مشکل این قرارداد کجا بوده؟ مشکل اونجایی بوده که ایرانی‌ها نمیتونستن از حساب کتاب فروش نفت سر در بیارن. در اون زمان انگلیس ابتدا مخارج استخراج نفت و حقوق کارمندان رو کم میکرده و 33% هم به عنوان مالیات به دولت انگلیس پرداخت میکرده و از 67% باقی مونده 16% رو به ایران میداده. ولی در واقع در اصل 11% بیشتر از فروش نفت رو به ایران پرداخت نمیکرده و ایرانی ها تا سالها متوجه این کلاهبرداری دولت انگلیس نمیشن. این روند ادامه داشته تا سال 1925 معادل 1304 خورشیدی رضا شاه در ایران به قدرت میرسه. رضا شاه از سهم کم ایران از فروش نفت ناراضی بوده و برای پیشبرد اهدافش هم به پول نیاز داشته. اون تیمورتاژ رو مأمور مذاکره با انگلیسی‌ها میکنه و ایران از سال 1307 تا سال 1311 به مدت 4 سال با انگلیسی‌ها مذاکره میکرده ولی هیچ نتیجه‌ای حاصل نمیشه و علت شکست این مذاکرات هم به وجود اومدن رکود بزرگ در جهان بوده. حالا ما تو ویدیوی رکود بزرگ این رکود رو بهتون توضیح دادیم، میتونید به این ویدیو مراجعه کنید. خلاصه رکود بزرگ باعث شده بوده که فروش نفت، تقاضا برای خرید نفت کاهش پیدا کنه و ایران هم به دنبال درآمد ثابتی از فروش نفت بوده و انگلیس هم به همین دلایل هی مذاکرات رو طولانی میکرده. رضا شاه عصبانی میشه و پرونده مذاکرات رو تو بخاری میسوزونه و قرارداد دارسی رو یک طرفه لغو میکنه. نویسنده رضا شاه و فردی دیکتاتور و مطیع انگلیس معرفی میکنه که این نمیتونه درست باشه، چون اگر رضا شاه مطیع انگلیس بود هیچ وقت به قرارداد دارسی اعتراض نمیکرد و میذاش که انگلیسی ها همون روال سابقشون رو ادامه بدن. بعد از لغو قرارداد دارسی انگلیسی ها ایران رو تهدید به حمله نظامی میکنن و تهدید میکنن که تمام اموال ایران رو در بانک‌های خارج مصادره میکنن و به دادگاه‌های بین المللی هم شکایت میکنن. این کشمکش ادامه داشته تا دو طرف به این نتیجه میرسن که قرارداد جدیدی رو ببندن. این قرارداد در سال 1933 میلادی معادل 1312 شمسی بین انگلیس و ایران در 26 بند بسته میشه و به قرارداد 1933 معروف میشه و سعی شده بوده در این قرارداد ایراداتی که در قرارداد دارسی بوده برطرف بشه و سهم ایران از فروش نفت از 16% به 20% افزایش پیدا میکنه. ایرانی ها حق نظارت بر دفاتر رو پیدا میکنن و شرکت متحد میشه وضعیت رفاهی کارگران رو بهبود بده و در عین حال نیروهای ایرانی رو هم آموزش بده. اما یه ایراد مهمی که به این قرارداد یعنی قرارداد 1933 وارده اینه که قرارداد دارسی تا سال 1961 تموم میشد و کل چاه‌ها و پالایشگاه نفت مال ایران میشد. اما تو این قرارداد جدید 32 سال به این مدت اضافه میشه و حق استخراج تا سال 1993 تمدید میشه. مصدق هم در یکی از سخنرانی‌های خودش بعد از سقوط رضا شاه به این مورد اشاره میکنه. تو سال 1318 جنگ جهانی اتفاق میفته، جنگ جهانی دوم اتفاق میفته و ایران توسط متفقین اشغال میشه و در سال 1320 رضا شاه استعفا میده و محمد رضا شاه در ایران به قدرت میرسه. با روی کار اومدن محمد رضا شاه یه ذره فضای سیاسی ایران باز میشه و احزاب شروع به فعالیت میکنن. در اون زمان حزب توده خیلی طرفدار پیدا میکنه و این حزب گرایشات مارکسیستی داشته و وابسته به شوروی بوده و طبق قراردادی که متفقین با هم امضا کرده بودن قرار بود بعد از اتمام جنگ خاک ایران رو ترک کنن. انگلیس و آمریکا در سال 1324 خاک ایران رو ترک میکنن، اما شوروی حاضر به ترک خاک ایران نمیشه. دلیلش هم این بوده که در اون زمان حزب توده در ایران طرفداران زیادی داشته و دولت شوروی به این فکر میفته که ایران رو پایگاهی برای
کمونیست کنه. به همین دلیل سربازان شوروی مانع از ورود سربازان ایرانی به آذربایجان میشن و در آذربایجان حکومتی خودمختار و وابسته به شوروی به روی کار میاد. حالا قوام سلطنه به مسکو میره، با استالین مذاکره میکنه و در نهایت استالین راضی میکنه که نیروهاشو از آذربایجان خارج کنه. در کتاب هیچ اشاره‌ای به قدرت حزب توده نمیکنه و یکی از ایرادات بزرگ این کتاب نادیده گرفتن قدرت حزب توده در اون زمان در ایران بوده. محمد رضا شاه از قدرت حزب توده میترسید و میخواست این حزب رو حذف کنه. این روال ادامه داشت تا اینکه در 15 بهمن 1327 سوء قصدی به محمد رضا شاه میشه. حالا خیلی‌ها میگن این سوء قصد ساختگی بوده، ولی بهونه لازم رو به دست محمد رضا شاه میده. محمد رضا شاه حزب توده رو مقصر این سوء قصد اعلام میکنه و این فعالیت‌های حزب رو غیرقانونی اعلام میکنه و خیلی از سران این حزب رو دستگیر میکنه و به زندان میندازه. و توده‌ای ها به شدت از شاه متنفر میشن و به دشمن قسم خورده شاه تبدیل میشن. جنگ جهانی دوم و در اشغال بودن ایران، قائله آذربایجان، سوس بودن پایه‌های حکومت محمد رضا شاه باعث شده بود ایران نتونه مفادی که در قرارداد 1933 هست رو مطالبه کنه و انگلیسی هم از این وضع سوء استفاده میکردن و به هیچ کدوم از تعهداتشون عمل نمیکردن. تو کتاب عامل اصلی ملی شدن نفت رو همین عمل نکردن انگلیسی‌ها به تعهداتشون، وضعیت بد کارگران در آبادان و نارضایتی مردم از این قضیه میدونه که این کاملا اشتباهه. دقت کنید ما داریم درباره سال 1324 صحبت میکنیم. در اون زمان تنها رسانه‌ای که در ایران بوده روزنامه‌ها بودن و فردی که در تهران بوده نمیتونسته درکی از وضعیت بد کارگران در آبادان داشته باشه. درسته وضعیت بد کارگران در آبادان و عمل نکردن انگلیس به مفاد قرارداد بی تأثیر نبوده، ولی نمیتونسته عامل اصلی برای خواست ایرانی ها برای ملی شدن نفت باشه. در اون زمان شرکت آرامکو آمریکا قراردادی رو با عربستانی ها امضا میکنه که فروش نفت رو به صورت 50-50 تقسیم میکردن و این قرارداد و این سهم 50-50 باعث میشه که ایرانی‌ها به این فکر بیفتن که آقا ما هم صنعت نفتمون رو ملی کنیم و یا به صورت 50-50 باشه. داستان از این قرار بوده که در سال 1950 معادل 1328 خورشیدی ملک عبدالعزیز پادشاه عربستان آمریکایی ها و شرکت آرامکو رو تهدید میکنه که اگه سود فروش نفت رو به صورت 50-50 تقسیم نکنن نفت کشورش رو ملی میکنه. آمریکا هم قبول کرد و این در حالی بود که سود فروش نفت بین ایران و انگلیس به صورت 20-80 بود. تو پرانتز بگم که عربستان در سال 1373 25% و در سال 1975 60% و در نهایت تو سال 1980 100% سهام آرامکو رو از آمریکا میخره و در ماه نوامبر سال 1988 شرکت نفتی عربستان آمریکا نام خود را به شرکت نفت عربستان سعودی یا سعودی آرامکو تغییر میده و همونطور که میدونید این شرکت الان یکی از بزرگترین شرکت‌های نفتی جهانه. برگردیم به داستان. این خواست اصلاح قرارداد نفتی نه تنها در بین مردم بلکه تو بسیاری از نماینده‌ها و حتی دولت مردا هم به وجود میاد و همه خواستار اصلاح قرارداد نفتی میشن. انگلیسی‌ها قراردادی رو پیشنهاد کردن که به قرارداد الحاقی معروف میشه چون مفاد این قرارداد به قرارداد 1933 الحاق میشده. انگلیسی‌ها متعهد شدن که وضعیت رفاهی کارگران رو بهبود بدن. سهم ایران رو هم به حداقل 4 میلیون پوند در سال برسونن و تعداد ایرانی‌های بیشتری رو برای صنعت نفت آموزش بدن. انگلیسی‌ها محمد رضا شاه رو تحت فشار قرار میدادن که این قرارداد الحاقی رو به تصویب برسونه، اما خیلی از افراد با این قرارداد مخالف بودن. آقای عباس علی گلشاییان در اون زمان وزیر امور دارایی بودند و سفارش گزارشی رو به آقای ژیلبر جیدل استاد معروف حقوق بین‌المللی دانشگاه پاریس میدن. در این گزارش مشخص میشه که انگلیسی‌ها با چه ترفندهایی سر ایران کلاه میذاشتن. آقای گلشاییان گزارش 50 صفحه‌ای رو در مجلس میخونن و این خوندن این گزارش باعث میشه که خیلی از نماینده‌های تون رو مثل آقای عباس اسکندری سخنرانی‌های پرشوری کنن
و خواستار این شدن که سهم ایران از فروش نفت به 50-50 افزایش پیدا کنه. روزهای آخر مجلس 15 بود و خیلی از نماینده ها نمیخواستن به این قرارداد الحاقی رأی بدن، چون جو عمومی جامعه به شدت به ضد این قرارداد بود و از طرفی هم انگلیسی ها بسیار فشار می آوردن که حتما در مجلس 15 این قرارداد به امضا برسه و به مجلس 16 نکشه، ولی این کار فایده ای نداشت و مجلس 15 این قرارداد رو تصویب نمی‌کنه. در انتخابات مجلس 16 مصدق و خیلی از چهره‌های مطرح به نحوه برگزاری انتخابات در برخی از حوزه‌ها اعتراض کردند. اونها معتقد بودند که در انتخابات تقلب شده و در 21 مهر 1328 مصدق و هزاران نفر جلوی کاخ شاه رفتند و خواستار لغو انتخابات و برگزاری مجدد آن شدند. با توافقی که هژیر نخست وزیر وقت با معترضان انجام داد، قرار شد 20 نفر از معترضان به نمایندگی بقیه در داخل حیاط کاخ بس بشینند. مصدق و 20 نفر از معترضان در حیاط کاخ چند روز نشستند و درخواست باطل شدن انتخابات رو داشتند. بعد از چند روز هژیر به معترضان قول داد موضوع را بررسی کنه و در صورت تخلف انتخابات رو باطل اعلام کنه. این 20 نفر هم بعد از اتمام تحصن در خونه مصدق جمع میشن و ائتلاف سیاسی به اسم جبهه ملی رو به وجود میارن. در اون زمان شاه قصد داشته به آمریکا سفر کنه و میخواسته به خاطر جلب توجه آمریکایی‌ها چهره خوبی از ایران نشون بده. اما تو 13 آبان گروه فدایان اسلام به سرکردگی نواب صفوی در اعتراض به تخلف در انتخابات عبدالحسین هژیر رو ترور میکنن. شاه هم برای اینکه اوضاع ایران رو قبل از سفرش به آمریکا آروم کنه دستور لغو انتخابات رو میده. ایراد بعدی که به کتاب میشه گرفت همینه که ماجرای ترور هژیر که در واقعیت علت لغو انتخابات بوده رو نویسنده بیان نمیکنه و اعتراضات مصدق و باعث لغو انتخابات میدونه. تو پرانتز بگم که ما درباره گروه فدایان اسلام و نحوه تشکیلش و ترورهایی که تو ایران کرده بود در ویدیوی قتل احمد کسروی توضیحات کاملی رو دادیم. انتخابات مجلس 16 دوباره برگزار شد و مجلس 16 در 20 بهمن 1328 شروع به کار کرد. مصدق و 6 نفر دیگه از اعضای حزب جبهه ملی وارد مجلس 16 شدند. انگلیس میخواست که زودتر قرارداد الحاقی رو به تصویب برسونه، اما دولت مردای ایرانی به دنبال سهم 50% بودن و علاقه‌ای به فرستادن این قرارداد به مجلس نداشتند. نخست وزیر محمد ساعد قرارداد رو به مجلس نفرستاد و 2 ماه بعد شاه علی منصور رو نخست وزیر کرد. علی منصور هم لایحه رو به مجلس نفرستاد و 3 ماه بعد رزم‌آرا نخست وزیر شد و تلاش کرد که با یکم تغییر توی قرارداد اونو به تصویب برسونه که انگلیس قبول نکرد و رزم‌آرا قرارداد رو به مجلس برد. مصدق و دیگر نمایندگان کمیسیون نفت با این قرارداد مخالف بودند و افکار عمومی به شدت به هر کسی که از این توافق با انگلیسی‌ها صحبت می‌کرد واکنش نشون میداد و اون رو خائن به ملت میدونست. جو خیلی رادیکالی به وجود اومده بود و کم کم پیشنهاد ملی شدن نفت مطرح شد. ایده ملی شدن نفت رو اولین بار غلام حسین رحمانیان تو سال 1322 مطرح میکنه. در اون زمان مصدق با این طرح مخالف بود، اما در سال 1328 و با افزایش اعتراضات دوباره این طرح در مجلس مطرح میشه. در اون زمان اصلا هیچ کس در مورد عواقبی که ممکنه ملی شدن نفت داشته باشه صحبت نمیکرد. رزم‌آرا اولین کسی بود که گفت درگیر شدن با انگلیس برای ما هزینه داره و از طرف دیگر ایران اصلا توان اداره کردن پالایشگاه رو نداره، چون نه نیروی متخصص برای این کار داره و نه کشتی داره که بتونه نفت رو انتقال بده، که خیلی هم بیراه نمیگفت. در واقع ایران نه تنها نیروی متخصص و کشتی نداشت، بلکه در صورت ملی شدن باید غرامت سنگینی هم به انگلیس میداد. فضای سیاسی اون زمان به شدت ضد انگلیسی و رادیکالی بوده و در این فضای متشنج کسی به عواقب ملی شدن نفت فکر نمی‌کرده و در اون زمان همه ملی شدن نفت و حق مسلم خودشون میدونستن و باید به این نکته توجه کنید که یک فرق اساسی بین
حق مسلم و منافع ملی وجود داره و در اون زمان هیچ کس از خودش نپرسید که آیا ملی شدن نفت باعث به نفع منافع ملی ما هست یا نه، و هیچ کس این سوال از خودش نپرسید که 75% بودجه کشور که از طریق فروش نفت به دست می اومده رو باید چجوری تامین کرد و ما اصلا با غرب باید توافقی داشته باشیم یا نه. اگه قرار توافقی داشته باشیم این توافق باید به چه شکلی باشه. ما سالهای بعد در انرژی هسته‌ای هم همون اشتباه رو انجام دادیم و داشتن انرژی هسته‌ای رو حق مسلم خودمون دونستیم و هیچ کس از خودش این سوال رو نپرسید که آیا داشتن انرژی هسته‌ای به نفع منافع ملی ما هست یا نه. و پس از سالها این انرژی هسته‌ای هیچ دستاوردی جز عقب افتادگی اقتصادی برای ما نداشته. طی این 50 سال اقتصاد ایران 14 برابر شده و در همین مدت قطر 298 برابر شده، عمان 237 برابر شده، عربستان سعودی 74 برابر شده، عراق 51 برابر شده، مصر 47 برابر شده، ترکیه 35 برابر شده، امارات متحده عربی 34 و کویت 34 برابر شده اقتصادش نسبت به 50 سال قبل. روند رو در اون گوشه تصویر ملاحظه می‌کنید. ما با حداقل دو تا کشوری رو که خودمون رو رقیب اونا می‌دونیم در منطقه، یعنی عربستان سعودی و ترکیه، ملاحظه می‌کنید که ما در اون سالها تقریباً 2 برابر عربستان سعودی بودیم و یه مقدار بیشتر از ترکیه. ولی امروز جی دی پی عربستان سعودی با 1100 میلیارد دلار تقریباً 3.5 برابر ماست و ترکیه هم 2.5 برابر ما جی دی پیش هست با 900 میلیارد دلار. اگر اینو سرانه‌اش رو بگیریم وضعیت ایران بدتر میشه. ملاحظه می‌کنید که با 4000 دلار ما تقریبا فقط از مصر وضعیتمون بهتر هست در منطقه‌ای که رقبای خودمون هستن. رتبه 137 جهان رو داریم. برگردیم به موضوع اصلی. در 16 اسفند گروه فداییان اسلام رزمارا رو ترور می‌کنن. حالا بحث‌های زیادی در مورد ترور رزمارا وجود داره. خیلی هم معتقدن که رزمارا به وسیله گلوله کلتی که در اختیار ارتشیا بوده ترور شده و به هر حال ترور رزمارا باعث میشه که هیچ کس دیگه جرأت مخالفت با ملی شدن نفت رو نداشته باشه و در 24 اسفند 1329 مجلس ملی شدن نفت رو به تصویب میرسونه و در 29 اسفند هم به تصویب مجلس سنا میرسه و نفت ملی میشه. مصدق به عنوان قهرمان ملی معرفی میشه و به اوج محبوبیت خودش میرسه، نه تنها تو ایران بلکه در کل جهان به عنوان قهرمان ضد استعمار انگلیس معرفی میشه. در 8 فروردین 1330 مجلس برای قبول و یا رد نخست وزیر سید ضیا تشکیل جلسه میده. سید ضیا یک سیاستمدار به شدت وابسته به انگلیس بوده و همه داستان کودتای اون به همراه رضا شاه رو شنیدیم. سید ضیا بعد از سقوط رضا شاه به ایران میاد و حزبی برای خودش تشکیل میده. در روز رأیگیری اولین سخنران آقای جمال امامی بود که در سخنرانیش به مصدق پیشنهاد میکنه که به جای ایراد گرفتن از دیگران چرا خودت نخست وزیر نمیشی و مسئولیت کار رو قبول نمیکنی. و مصدق برخلاف همیشه که نخست وزیری رو رد میکرد این دفعه قبول میکنه که نخست وزیر بشه و در همون مجلس به جای رأیگیری برای نخست وزیری سید ضیا مصدق با 72 رأی موافق در مقابل 12 رأی مخالف به عنوان نخست وزیر معرفی میشه و در 16 اردیبهشت 1330 اعضای کابینه‌اش رو به مجلس معرفی میکنه و کار خودش رو رسما آغاز میکنه. انگلیسی‌ها که از روند سیاسی که در ایران در جریان بود راضی نبودن، ایران رو تهدید به حمله نظامی میکنن، ولی آمریکایی‌ها با این حرکت انگلیسی‌ها مخالفت میکنن و آمریکا به انگلیس میگه که اگه تو به ایران حمله نظامی کنی ایران مجبور میشه از شوروی کمک بگیره و ایران به دامان کمونیسم میفته و به چین دوم تبدیل میشه. در اون زمان در آمریکا ترومن رئیس جمهور بود و با سیاست‌های انگلیس به شدت مخالف بود و حتی دولت ترومن بیانیه‌ای صادر میکنه و حق ایران برای گرفتن سهم بیشتر از نفت رو به رسمیت میشناسه.
دولت ترومن به انگلیس پیشنهاد میده که از طریق مذاکره مشکلش رو با ایران رفع کنه و در کتاب نویسنده جوری وانمود کرده که این آمریکا از ابتدا از سر خیرخواهی و بعداً هم برای مبارزه با کمونیسم جلوی حمله نظامی انگلیس به ایران رو گرفته، ولی این درست نیست و تمام حقیقت نیست. آمریکایی‌ها از ابتدا می‌خواستن در کشورهایی که زیر سلطه انگلیس بوده نفوذ پیدا کنند و سهمی از نفت ایران هم برای خودشون داشته باشن. اولین پیشنهادی که به مصدق برای رفع مشکل نفتی شد در 20 خرداد 1330 بود که بازیون جکسون معاون شرکت نفت انگلیس و ایران به ایران میاد و این پیشنهاد به پیشنهاد جکسون معروف میشه. در پیشنهاد جکسون انگلیسی‌ها قبول کردن مبلغ 10 میلیون پوند و بابت تمام طلب‌های گذشته به ایران پرداخت کنند و برای اینکه قانون ملی شدن نفت رو تو ایران در نظر بگیرن، شرکت نفت انگلیس تمام دارایی‌هاش رو به شرکت ملی نفت ایران واگذار میکرد، اما شرکت ملی نفت ایران حق استفاده از این دارایی‌ها رو به شرکت نفت انگلیس میداد و ملاک محاسبه سهم ایران از فروش نفت هم همون قرارداد 1933 بود. مصدق این پیشنهاد رو رد میکنه و در 30 خرداد مهدی بازرگان رو به عنوان مدیر عامل شرکت نفت ایران انتخاب میکنه. در اون زمان ایران رتبه 4 فروش نفت رو در جهان داشت، ولی هیچ نفتکشی برای انتقال نفت و فروش نفت خودش نداشت. انگلیسی‌ها فکر می‌کردن که ایران بعد از مدتی کوتاه میاد و تحت فشارهای اقتصادی باعث میشه که به قرارداد گذشته برگردن، ولی ایرانی‌ها کوتاه نیامدن و مقاومت کردند و آمریکا انگلیس رو تحت فشار قرار داد که ملی شدن نفت ایران رو به رسمیت بشناسه و مجلس عوام انگلیس تحت همین فشارها ملی شدن نفت در ایران رو به رسمیت میشناسه. در 12 مرداد 1330 استوکس مهردار سلطنتی برای مذاکره به ایران میاد و در پیشنهاد استوکس شرکت نفت انگلیس تمام تجهیزات خودش رو در جنوب به شرکت ملی نفت ایران واگذار میکنه و در مقابل از ایران غرامت دریافت میکرد. علاوه بر این ایران باید نفتش رو با تخفیف 50% فقط به انگلیس میفروخت. این پیشنهاد هم از طرف مصدق رد میشه و دعوای انگلیس و ایران به سازمان ملل کشیده میشه. در 14 مهر ماه مصدق برای شرکت در جلسه شورای امنیت به آمریکا سفر میکنه و در بین راه هم توقفی در مصر داشته که با استقبال بی‌نظیر مردم مصر روبرو میشه. در اون زمان مصری‌ها میخواستن کانال سوئز رو ملی کنن و از چنگ انگلیس در بیارن. به خاطر همین مصدق براشون نماد مبارزه با انگلیس بوده. خیلی از مردم کشورهای مختلف جهان به دلیل فعالیت‌های استعماری انگلیس از این کشور متنفر بودند و همین تنفر از انگلیس باعث شده بود که مصدق به محبوبیت جهانی برسه. مصدق بعد از مصر به آمریکا سفر کرد و در جلسه شورای امنیت از حق ایران برای بهره برداری از منابع طبیعیش دفاع میکنه. مصدق استدلال میکنه که سازمان ملل برای رسیدگی دعوای بین کشورهاست، اما موضوع نفت ایران بین ایران و یه شرکت انگلیسیه و اصلا سازمان ملل صلاحیت رسیدگی به این موضوع نداره. سازمان ملل به نفع ایران رأی میده و هیچ قطعنامه‌ای ضد ایران رو تصویب نمیکنه. در 2 روز اول شورای امنیت من احساس میکردم که نمایندگان شورای امنیت با نظریات دولت ایران موافق نیستند. در روز دوم من به نمایندگان وعده دادم که در روز سوم مدارکی اظهار میکنم و دلایلی میگویم که حقانیت ایران را ثابت کنم. در آن روز یعنی در جلسه سوم من گفتم که تمام حرفهای شرکت سابق و دولت انگلیس که حمایت از شرکت سابق می کند مبتنی بر قرارداد 1933 است که این قرارداد مدرک قانونی ندارد، زیرا بر طبق اصول
حقوقی هر قراردادی که باید منعقد شود طرف قرارداد باید اهلیت داشته باشد، امضا کننده قرارداد را از روی کور و اجبار امضا نکند. من اکنون به شما ثابت میکنم که مجلس شورای ملی که این قرارداد را تصویب کرده است اهلیت نداشته و وزرایی که این قرارداد را امضا کرده اند از روی کور و اجبار نموده اند. اگر وزیری حاضر نمیشد که اطاعت امر بکند یا محبوس میشد و یا تبعید و یا در بحبس او را به قتل میرسانیدند. احکامی که از وزارت کشور برای انتخابات نمایندگان دوره نهم صادر شده بود قبل از حرکت عکس برداری شد و من بسیار زحمت کشیدم که این احکام در بین را از بین نرود و اونها را سلامت به مقصد برساند. من عده‌ای از احکام را در همون شورای امنیت قرائت کردم. پس از اون که شورای امنیت دید که مجلس نهم بر طبق این احکام تشکیل شده، پس از اینکه شورای امنیت دید که مجلس نهم به هیچ وجه من الوجوه ملاک قانونی نداشته و یک نفر از نمایندگان مجلس نهم نماینده حقیقی ملت نبوده اند، به کلی رویه خود را تغییر داد و بالاخره حرف داد رای داد که تقاضای انگلیس به هیچ وجه مورد توجه واقع نشود و کار در محکمه دادگستری بین المللی که سابقا هم در اونجا مورد قبول واقع شده بود خاتمه یابد. همزمان با سفر مصدق به آمریکا، چرچیل در انتخابات پیروز میشه. چرچیل موافق اقدام نظامی علیه ایران بود، اما ترومن رئیس جمهور آمریکا مخالف بود. انگلیس تحریم‌های سنگین‌تری رو علیه ایران به راه میندازه و دیگه اجازه نمیده هیچ شرکتی از ایران نفت بخره. لازمه به این نکته اشاره کنم که در سال 1328 درآمد ایران از نفت 45 میلیون دلار بود که 70% بودجه کشور رو تامین می‌کرد و در سال 1329 این درآمد نصف شد و در سال 1330 با تحریم‌های بیشتر انگلیس تقریباً به صفر میرسه. در آبان 1330 قرار بود انتخابات مجلس 17 برگزار بشه. در اون زمان انتخابات در چند روز برگزار می‌شده. معمولاً شهر تهران اول بوده و بعد شهرستان‌های دور افتاده. مصدق بعد از انتخاب 80 نماینده که اکثریت هم از طرفداران خودش بوده انتخابات رو متوقف کنه. دلیلش هم این بوده که آقا ارتش در انتخابات دخالت کرده و میخواسته تقلب کنه و این اقدام مصدق باعث میشه که خیلی از شهرها در مجلس 17 هیچ نمایندگی نداشته باشن و در نهایت باعث ضعیف شدن مجلس میشه. یکی از نقاط ضعف کتاب همینه که همیشه مصدق و در کتاب فردی دموکراتیک معرفی میکنه، ولی مصدق یکی از اصول مشروطه رو زیر پا گذاشت و در انتخاباتی که احتمال میداد مخالفینش رأی بیارن جلوی اون انتخابات رو گرفت. طرفداران مصدق حالا استدلال میارن که در اون زمان انگلیس خیلی از این نماینده ها رو خریده بود و مصدق چاره‌ای جز این نداشت. شاید این حرف درست باشه، ولی همه دیکتاتورها بهونه‌هایی برای نادیده گرفتن رأی مردم مثل امنیت ملی، مصلحت جامعه، نداشتن قدرت تحلیل و غیره درست میکنن. در خرداد 1331 مصدق برای شرکت در دادگاه لاهه ایران رو ترک میکنه و وکالت ایران در این دادگاه و حقوقدان معروف بلژیکی هنری رولین به عهده داشته. رولین در این دادگاه مدعی میشه که دعوای نفت ایران بین ایران و یک شرکت
انگلیسیه و دادگاه لاهه برای رسیدگی بین دعوی حقوقی بین کشورهاست و صلاحیت رسیدگی به شکایت رو نداره. دادگاه دفاعی ایران رو قبول میکنه و به نفع ایران حکم صادر میکنه. تو کتاب داستان این دادگاه مفصل توضیح داده که میتونید مطالعه کنید. بر طبق قانون اون زمان شاه فرمانده ارتش بود و در 14 تیر 1331 مصدق از شاه میخواد که فرماندهی ارتش رو به اون واگذار کنه. رضا شاه قبل از استعفاش یک وصیتی به محمد رضا شاه کرده بوده که به هیچ عنوان فرماندهی ارتش رو به کسی دیگه‌ای واگذار نکنه. محمد رضا شاه هم با خواست مصدق مخالفت میکنه و مصدق هم استعفا میده و در متن استعفاش مینویسه که من بدون داشتن اختیار برای انتخاب وزیر جنگ نمیتونم در مقام خود باقی بمانم. با توجه به اینکه اعلی حضرت اجازه انتخاب را ندادن، احساس میکنم قادر به جلب اطمینان پادشاه نیستم. بنابراین استعفای خود را تقدیم میکنم تا راه را برای دولتمردی دیگری که ممکن است قادر به انجام خواسته های اعلی حضرت باشد را هموار کنم. عده‌ای از نمایندگان قوام را به عنوان نخست وزیر پیشنهاد میکنند و قوام از مجلس رأی اعتماد میگیره و قوام در 28 تیر 1331 اعلامیه‌ای منتشر میکنه که این اعلامیه به اعلامیه کشتیبان را سیاست دگر آمد معروف میشه. در این اعلامیه قوام نخست وزیر خودش رو اعلام میکنه و در قسمتی از اعلامیه میگه که به همون اندازه که از عوام فریبی در امور سیاسی بیزارم و در مسائل مذهبی نیز از ریا و سالوس منزجرم. کسانی که به بهانه مبارزه با افراطیون سرخ ارتجاع سیاه را تقویت نمودند، منظورش کاشدینا بوده، لطمه شدیدی به آزادی وارد ساخته و زحمات بانیان مشروطیت را از نیم قرن به این طرف به هدر دادند. کاشانی بعد از انتشار این اعلامیه احساس میکنه که قوام قصد دستگیری اونو داره. اعلامیه‌ای صادر میکنه و از طرفداراش میخواد که در اعتراض به نخست وزیر قوام به خیابون بیان. افراد جبهه ملی هم از طرفداراشون میخوان که به خیابون بیان. در اون زمان حزب توده کینه عجیبی سر قائله آذربایجان از قوام داشته و اونها هم طرفدارانشون رو به خیابون میریزن. قوام دستور سرکوب تظاهرات رو میده و 10 تن کشته میشن و در نهایت قوام مجبور میشه از مقام خودش استعفا بده و شاه هم محمد مصدق رو برای بار دوم به عنوان نخست وزیر انتخاب میکنه و این بار کنترل ارتش هم به مصدق میده. لازم این نکته هم اینجا بگم که بجز حزب توده که خواستار برکناری شاه و به وجود آوردن حکومت مورد نظر خودشون بودن، نه جبهه ملی و نه مذهبیون یعنی کاشانی اینا هیچ تمایلی به برکناری محمد رضا شاه از سلطنت نداشتن. درسته با قوام مخالف بودن ولی این به معنی مخالفت با محمد رضا شاه و سلطنت نبوده. در 8 شهریور پیشنهاد جدیدی برای حل موضوع نفت ایران میشه. این پیشنهاد که به پیشنهاد چرچیل ترومن معروف میشه در ظاهر پیشنهاد بدی نبوده. هم ملی شدن نفت تو ایران به رسمیت شناخته بوده و هم تعیین غرامت انگلیس رو به دادگاه بین‌المللی واگذار کرده بوده و آمریکا هم متحد شده بوده در صورت پذیرش این قرارداد از سمت ایران 10 میلیون دلار به ایران کمک کنه. ولی مصدق این قرارداد رو قبول نمیکنه و شرط‌هایی رو به اون اضافه میکنه. اینکه تو دادگاه‌های بین‌المللی میزان خسارتی که انگلیس به ایران زدم محاسبه بشه و قبل از هر اقدام انگلیس باید 29 میلیون پوند به ایران خسارت بده که انگلیس این پیشنهاد رو رد میکنه. در 1 مرداد 1331 مصدق قانونی رو در مجلس به تصویب میرسونه که بر اساس اون قانون مجلس اختیار قانونگذاری رو در 9 زمینه به مصدق واگذار میکنه و این به این معنی بوده که مصدق هر اقدامی که میخواسته میتونسته انجام بده و اونو تبدیل به قانون کنه و هیچ کس هم حق به اعتراض به مصدق رو نداشته و این دومین اقدام مصدق بوده که باعث ضعیف شدن مجلس میشه. مصدق با همین اختیارات قانون امنیت اجتماعی رو با امضای خودش ایجاد میکنه که حقیقتا یکی از سرکوبانه ترین قوانینی است که تو ایران تا حالا نوشته شده.
طبق این قانون عجیب هر گونه تلاش برای اعتراض و اعتصاب بیدرنگ منجر به بازداشت و تبعید میشد و اعتراض در ادارات و کارخانه ها به هر عنوانی جرم بود. بدتر این که نمیشد به قرار بازداشت هم اعتراض کرد و باز بدتر این که در ماده 5 این قانون اومده بود گزارش مسئولین مؤسسات و رؤسای ادارات دولتی و مراجع قضایی و همچنین مامورین انتظامی معتبر است مگر خلافش ثابت بشه. یعنی نفس گزارش یک مقام مسئول یا مامور سندی محکمه پسند شمرده میشد. این قانون معنایی جز قل و غم مخالفین نداشت و باعث بهت یاران قدیم مصدق هم شده بود. به این ترتیب قوه مجریه با قانون اختیارات هر کاری که میخواست میکرد و قانونی هم بود. مصدق با همین روش مخالفانش رو به معنای واقعی در قوطی کرده بود. بارزترین مثال این سرکوبگری ملاقات‌های اردشیر زاهدی با شاه بود که مجبور بود تو صندوق عقب ماشین قایم بشه و شبانه از دری متروک وارد محوطه کاخ شاه بشه. برگردیم به بحث خودمون. در همین زمان انگلیسی‌ها قصد داشتن کودتایی در ایران ترتیب بدن که دولت مصدق متوجه میشه و همه دیپلمات‌های انگلیسی رو از ایران اخراج میکنه و همین هم باعث میشه که انگلیسی‌ها نیرویی برای انجام کودتا در ایران نداشته باشن. همزمان با این مسائل در آمریکا انتخابات برگزار میشه و آیزنهاور برنده انتخابات میشه. در اون زمان در اوج جنگ سرد خیلی از سیاستمدارای آمریکایی معتقد بودند که آمریکا باید در امور کشورهای دیگه دخالت کنه و جلوی نفوذ کمونیست در این کشورها رو بگیره. آلن دالس و فاستر دالس به ترتیب وزیر امور خارجه و رئیس سازمان سیاه دولت آیزنهاور بودند. انگلیسی‌ها با این دوتا برادر وارد مذاکره میشن و اونا رو راضی میکنن که در امور ایران دخالت کنن. دقت کنید که انگلیس به تنهایی نمیتونست عملیات کودتایی رو در ایران شکل بده، ولی یه مشکل اساسی وجود داشت. خود آیزنهاور با این عملیات مخالف بود و معتقد بود که مشکل رو باید از طریق مذاکره با ایران حل کرد. دقت کنید این وسط آمریکا درسته میخواست جلوی نفوذ کمونیست در ایران رو بگیره، ولی از طرفی هم میخواست یه جای پایی برای خودش باز کنه و سهمی از نفت ایران هم داشته باشه. در بهمن 1331 پیشنهاد مشترکی از طرف چرچیل و آیزنهاور به ایران میشه که خیلی ها معتقدن که مصدق باید این پیشنهاد رو قبول میکرد. در این پیشنهاد اومده که یک، موضوع غرامت شرکت نفت ایران و انگلیس به دیوان داوری بین المللی ارجاع داده بشه و غرامت بر اساس قوانین ملی شدن صنایع در انگلیس تعیین بشه. دو، بلافاصله بعد از توافق و تعیین غرامت دولت آمریکا مبلغی برای کمک به ایران بده که بعداً ایران معادل اون پول و یا نفت به آمریکا بده. ایران موافقت میکنه که به یکی از سازمانهای بین المللی برای مدت طولانی نفت بفروشه. و چهار، حق اداره صنعت نفت ایران به شرطی که غرامت تعیین شده از طرف ایران پرداخت بشه به ایران سپرده بشه. 5، ایران میتونه به دو روش غرامتش رو پرداخت کنه: 28% از درآمد ناخالص فروش نفت و یا تحویل نفت خام و تصفیه شده به انگلیس. 6، بجز مقادیر نفتی که مشخص شده ایران میتونه بقیه نفتش رو در بازار آزاد جهانی بفروشه. خلاصه مصدق این پیشنهاد رو رد میکنه که اکثر تاریخ‌دانان معتقدن که بزرگترین اشتباه مصدق بوده. دولت آیزنهاور به این نتیجه میرسه که مذاکره با مصدق فایده‌ای نداره. آلن دالس و فاستر دالس هم که از موافقای جنبش مکارتیست بودن، برای اینکه به آیزنهاور نشون بدن اوضاع تو ایران در حال به هم ریختنه، تصمیم میگیرن سرتیپ ریایی رئیس ستاد مشترک ارتش رو ترور کنن. ولی سرتیپ ریایی همیشه تعدادی محافظ داشته که این کار ترور رو خیلی سخت میکرده. آمریکایی‌ها تصمیم میگیرن به جای تیمسار ریایی تیمسار افشارتوس رئیس شهربانی رو ترور کنن. طبق نقشه‌ای در 1 اردیبهشت 1332 افشارتوس ربوده میشه و به غاری در اطراف تهران برده میشه و در نهایت به قتل میرسه. بحث‌های زیادی درباره قتل تیمسار افشارتوس هست، اما نویسنده مدعیه که این قتل هم توسط سازمان سیاه برنامه‌ریزی شده. قتل افشارتوس ضربه بزرگی به مصدق وارد میکنه و مصدق یکی از یاران با وفای خودش رو از دست میده. قتل افشارتوس باعث میشه که برادران دالس،
آیزنهاور رو قانع کنن که ایران در آستانه فروپاشیه و اگه کاری نکنیم ایران به دست کمونیست ها میفته. یه نکته من یادم رفت توضیح بدم. در اون زمان در آمریکا جنبش مکارتیست به وجود اومده بود. این جنبش هدفش مبارزه با کمونیسم بود و خیلی از افراد روشنفکر اون زمان آمریکا که گرایشات کمونیستی داشتن و یا تحت نظر میگرفت یا بازداشت می‌کرد و افراد معروفی مثل چارلی چاپلین، همینگوی تحت نظر سیا بودن و نویسنده‌های بزرگی مثل جان اشتاینبک مجبور شده بودن در اون زمان از خاک آمریکا فرار کنند. این جنبش اصلا شوخی نداشته و فقط یک هدف داشته که با کمونیسم مبارزه کنه و جلوی نفوذ کمونیست در کشورهای دیگر بگیره. همین جنبش باعث میشه که به آیزنهاور فشار بیارن که باید اقدامی در خصوص ایران بکنه. آیزنهاور موافقت میکنه که عملیاتی برای سرنگونی دولت مصدق در ایران انجام بشه. اسم این عملیات آژاکس میذارن و حدود $1,000,000 برای اون بودجه در نظر میگیرن و قرار میشه به وسیله شبکه جاسوسی انگلیس که در ایران بودن این عملیات انجام بشه. سردسته تیم جاسوسی انگلیس در ایران برادران رشیدیان بودند و قرار بوده فرماندهی عملیات را کریمت روزولت، نوه تئودور روزولت رئیس جمهور سابق آمریکا، به عهده بگیره. در همین زمان که آمریکا و انگلیس در حال راه انداختن عملیات آژاکس بودند، دکتر مصدق میخواست قانون اختیارات رو برای بار دوم تمدید کنه و اختلاف مصدق و خیلی از یارانش از همینجا شروع میشه و خیلی از دوستان مصدق هم شروع به مخالفت با مصدق میکنن. باید این نکته رو اینجا توضیح بدم که اصلا قوانین به این دلیل به وجود اومدن که جلوی خودکامگی و دیکتاتوری حاکمان رو بگیرن و اگه قانون نتونه جلوی حاکمان رو بگیره، اون جامعه به یه جامعه دیکتاتوری تبدیل میشه و قانون اختیارات هم داشت جامعه اون زمان رو به سمت دیکتاتوری میبرد. قبل از نخست وزیری مصدق درست شاه اختیارات زیادی داشت ولی مجلس در خیلی از موارد جلوی شاه رو میگرفت و اختیارات شاه رو محدود میکرد، ولی مصدق با اقداماتش مجلس رو ضعیف کرده بود و کسی نبود که جلوی مصدق رو بگیره. به خاطر همین خیلی از نماینده ها از جمله کاشانی احساس خطر کردند. آیت الله کاشانی در 15 تیر اعلامیه‌ای رو در روزنامه کیهان چاپ میکنه که متنش رو در زیر براتون میخونم. ملت ایران، من از پشت نقاب تزویر و آزادی خواهی ناگهان دریافتم که به زودی فکر ناپاک دیکتاتوری سیل خودسری را از دامنه هوا و هوس خیش سرازیر نموده و قصد دارد نهال آزادی و مشروطیت ایران رو از بن برکند. فریاد آزادی ایران که 50 سال شب و روز این خیال شوم اسارت ایران را در مغز خیش پرورش داده بود، در سر راه خود مانعی را دید که نه تنها به هیچ قیمت در مقابل افکار مالیخولیایی او تسلیم نمی شود، بلکه او را تخدیر و تضییع نموده. بر احدی پوشیده نیست که رئیس دولت، منظورش مصدق، برخلاف قانون اساسی در صدد است ایران را به حکومت استبداد بازگرداند. ولی من به شما میگویم برخلاف آن یاغی تاغی که در کشور مشروطه ایران به خیال خداوندگاری افتاده است، مشروطه ایران نخواهد مرد. روح پاک پیغمبر اسلام اجازه نخواهد داد ملتی مسلمان و مستقل با چنین افکار پست و اهریمنی تسلیم بیگانگان شود و آن شر خودسر که در راه بدکاری و خیال ایجاد دیکتاتوری قدم بگذارد محکوم به شکست و تسلیم چوبه دار خواهد شد. روزنامه کیهان 15 تیر 1332. البته من اصل این روزنامه رو نتونستم پیدا کنم و اگه کسی تصویر اون روزنامه رو داره خوشحال میشم برام بفرسته. بالاخره به این منطق تسلیم شدم و چون اقدام به اصلاحات مستلزم سرعت عمل و داشتن قدرت و اختیار بود، از مجلس کسب اختیار کردم. از ابتدای دوره 6 ماه اختیارات دولت این جانب تا اونجا که مقتضیات و استعداد محیط اجازه میداد، برای اینکه بتواند
به موازی مبارزه خارجی اصلاحات داخلی را نیز شروع کند، قوانین و مقرراتی را به موقع اجرا گذاشت که هرگز در ایران سابقه نداشت و به اقداماتی در رشته‌های تولیدی دست داده که در آینده نزدیک از اثرات آن مملکت متمتع و برخوردار خواهد شد. 1 دقیقه از این 5 ماه اختیارات در واقع عبث و بیهوده مصرف نگردیده و طرحها و لوایح و قوانینی که مرحله آزمایش گذاشته شده هر یک محصول رنج و زحمت شبانه روزی عده‌ای است که جز خیر و صلاح نجات مملکت آرزویی نمی‌توانند داشته باشند، چون اقدامات دولت در گزارش مفصل به عرض مجلس و ملت ایران رسیده از توضیح بیشتر در این باب خودداری می‌کنم. جز شوق خدمتگزاری و عشق به عظمت و آزادی و سربلندی کشور و اطاعت محض در برابر خواسته های ملتی که منبع این مجاهدات و افتخارات و فداکاری ها، چه چیز میتواند در این حالت نقاهت و ناخوشی و خستگی و تأثر مرا به ادامه این راه پرمسئولیت و پرمشقت ترغیب و تحریض کند. بعد از قتل تیمسار افشارتو، سرلشکر زاهدی متهم به دست داشتن در این قتل میشه و مصدق میخواسته که زاهدی رو دستگیر کنه که کاشانی به وسیله مسئولیتی که داشته زاهدی رو در مجلس پناه میده. برخلاف اون چیزی که از آیت الله کاشانی روایت میشه، کاشانی ضد سلطنت محمد رضا شاه نبوده و در مقاطعی کمک‌های عجیب غریبی به محمد رضا شاه کرده. در واقع کاشانی ترجیح میداده که سلطنت محمد رضا شاه باشه تا مملکت به دست کمونیست‌های و یا دیکتاتور دیگه‌ای بیفته. کاشانی در روزنامه کیهان در 8 فروردین 1333 میگه عقیده من این است که ایران سالیان دراز حساسیت سلطنت را دارد و فی الحقیقه وجود شاه یک جهت جامعی برای جمع‌آوری کلیه طبقات مردم به دور این مرکز ثابت است. جو سیاسی ایران بسیار ناآرام بوده و در این فضا در 28 تیر ماه روزولت به ایران میاد که رهبری کودتا رو به عهده بگیره. آمریکایی‌ها مقادیر زیادی پول به روزنامه‌ها میدن که مطالبی که اونا می‌خواستن رو چاپ کنن و بر اساس ادعای نویسنده در کتاب متن این مطالب از خود آمریکا فرستاده میشه. طرح کلی کودتا به این شکل بوده که اولا بین حامیان مصدق اختلاف بندازن و با به وجود آمدن ناامنی‌هایی در سطح شهر جامعه ایران رو به یک جامعه 2 قطبی تبدیل کنن و در مرحله دوم حامیانی در ارتش برای انجام کودتا پیدا کنند. اختلاف بین مصدق و کاشانی روز به روز زیادتر میشد. مصدق برای اینکه مجلس نتونه اونو برکنار کنه از نمایندگان همفکرش میخواد که استعفا بدن و برای انحلال مجلس تصمیم گرفت که رفراندومی برگزار کنه و تهدید کرد اگه مجلس منحل نشه استعفا میده. درباره این رفراندوم بحث زیاده. خیلی ها معتقد هستن این رفراندوم خلاف قانون بوده و از طرفی هم نحوه برگزاری رفراندوم هم مشکل داشته، چون صندوق مخالفین و موافقین از هم جدا بوده و مشخص بوده هر کسی چه رأیی میده. خیلی از گروه ها این رفراندوم رو تحریم میکنن. آیت الله کاشانی اعلام میکنه که این انتخابات مغضوب حضرت ولیعصر و شرکت در اون حرومه. مصدق در 12 مرداد در تهران و در 19 مرداد در شهرستان ها این رفراندوم رو برگزار میکنه. خب نتیجه رفراندوم هم مشخص بوده. مخالفین مصدق در رفراندوم شرکت نکردند و موافقین مصدق هم به تعطیلی مجلس رأی میدن. مصدق مجلس رو تعطیل میکنه. در کتاب هیچ صحبتی از شرکت نکردن مخالفین مصدق نمیکنه و فقط میگه مردم به شدت از مصدق حمایت کردن که این به هیچ وجه درست نیست. خلاصه این تعطیلی مجلس بهونه خوبی به دست مخالفین مصدق میده و خیلی از موافقین مصدق هم بهش گوشزد میکنن که اگه مجلس تعطیل بشه از نظر قانونی شاه میتونه تو رو برکنار کنه، اما مصدق میگه که شاه جرأت انجام این کار رو نداره.
بنده صبح اول وقت رفتم منزل مصدق، خیلی میل دارم این مطلب را با دقت بیان کنم. بله، رفتم اونجا گفتم جناب دکتر من فکرام را کردم و در این موضوع با دلیل میخوام خدمتتون صحبت بکنم. من با تأکید با بستن مجلس مخالفم. دلیل هام اینجا خدمتتون عرض میکنم. گفتم حکومت را 3 قدرت حفظ میکنه. یکی قدرت زوره، یکی افکار عمومی است، یکی هم قدرت قانونی است. من این رو تجزیه کردم. اما زور که ارتش باشه متاسفانه شما ندارید و ارتش با شما نیست، اینها اکثرا با شاه هستند. افکار عمومی، شما افکار عمومی رو دارید، ولی افکار عمومی امروز با افکار عمومی 2 سال پیش تفاوت داره. این افکار عمومی خیلی مورد استفاده قرار گرفته و خیلی خسارت و لطم و آسیب برش وارد آمده. اختلافات در میان ما افتاده، تشنجات در میان ما افتاده و 2-3 سال این مطلب حل نشده. ترتیب حل مجلس این کار معلوم نیست. اختلاف بین شما و شاه افتاده. این توده‌ای ها نیرو گرفتن، قدرت گرفتن، اینا مردم را یک قدری مشوش کردن. با وجود این باز اکثریت افکار شما دارید. افکار عمومی برای یک هیجان آنی مفید است، ولی به طور مداوم نمیتونه یک وضع نگه داره. حالا اگر قدرت را کنار بگذاریم و افکار عمومی را فعلا کنار بگذاریم، میمونه قدرت قانونی. قدرت قانونی برای حفظ یک حکومت از 2 قدرت ترکیب میشه. یکی مجلس است، یکی شاه. اما شاه با شما مخالفه. شما خودتون میدونید که شاه با شما نیت موافق نداره. بنابراین تنها مجلس میمونه. شما در این مجلس اکثریت دارید و در این مجلس خودتون گفتید مکرر اگر یک رأی فقط اضافه بر نصف داشته باشید بر سر کار میمونید و من به شما قول میدم از این 80 نفر لااقل شما 50 رأی دارید. و از کجا شما میدونید؟ آقا من دلیل چیزی در این باره نمیتونم بگم با شناسایی که من دارم. گفت نخیر آقا این مجلس ما را خواهد زد. گفتم آقای دکتر بنده در تکمیل عرایزم این فکر میکنم. شما الان تحت استیضاح هستید. شما استیضاحتون را بگذارید بکنند. مجلس به شما رأی موافقت میده و در تعطیل تابستان از مجلس رو تعطیل کنید و بعد برای افتتاح مجلس ما که اکثریت هستیم 1 ماه 2 ماه کش میدیم و مجلس نمیاریم. ابستراکسیون میکنیم، مجلس نمیاد. 1-2 ماه که بگذره دوران مجلس به پایان میرسه. اون وقت تمام این وکلای مجلس که امروز با شما مخالفن به پایان مجلس که برسن میان روی زانوی شما میافتن برای اینکه بتونن دوباره انتخاب بشن و از مخالفتشون دست برمی‌دارن. شما مجلس رو نبندید به ضررتون. بعد گفتم آقا من عرض دیگری دارم. گفتم اگه شما مجلس رو بستید ممکن است با 2 وضع مواجه بشید. یکی این که فرمان عزل از شاه بگیرید، یکی این که با یک کودتا مواجه بشید. اون وقت چیکار می‌کنید؟ و آقا اولا فرمان عزل بر اولا شاه نمیتونه بده، بر فرض بده ما پوش بشیم. دوم کودتا، ما حکومتی قدرت در دست ما خودمون جلوگیری می‌کنیم. مطابق با قانون اساسی ما در قیام مجلس این شاه فرمان عزل نخست‌وزیر رو داره دیگه، نداره؟ داره دیگه. کسی دیگه چطور دکتر مصدق متوجه مصدق میگفت که چون من مجلس به من رأی داده و چون مردم آمد پشتیبان من هستن و در سیه تیر قیام کردن، شاه نمیتونه و بعد من به مردم متوسل میشم و وسیله مردم شاه را باز تسلیم میکنه. خلاصه نیتش این. ناراحت شد از حرف من به یک کلامی گفت که این کلام تاریخی است و نمیدونم بگم یا نگم. ولی به من گفت آقا جناب عالی که امروز صبح آمدید اینجا ترس کشیدید. من خیلی ناراحت شدم از این حرف. گفتم آقا مصدق من ترس نکشیدم. شما هر کاری بکنید ما از پشتیبانی از خدمت به شما دست نمیکشیم، ولی در مقابل وجدانم من مسئولم که اون چرا مفید و حال مملکت رو شما میدونم خدمتتون عرض کنم و حالا میگم شما هر کاری بکنید من با مخالفت با شما نخواهم کرد، ولی نظر خودم رو عرض کردم. مرحمت جان رفتیم به مهمانی در کرج، اونجا رفقای دیگر من هم بودن، نهار خوردم، گفتم بخوریم، اون بود نهار وداعه، بخوریم این نهار وداع است. برای اینکه ایشون اعلام چیز کرده بودن، اعلام رفراندوم کرده بودن و بعد اون رفراندوم را انجام دادن که ایشون با اکثریت قاطع البته رأی آوردن و مجلس را بستن. یکی از مشکلاتی که روزولت در انجام کودتا داشت این بود که شاه فرمان عزل مصدق و انتخاب زاهدی به عنوان نخست وزیر رو امضا نمی‌کرد. افراد زیادی با شاه ملاقات می‌کنن که اون رو راضی به انجام این کار کنن که فایده‌ای نداشته. حتی خواهر دوقلوی شاه که مصدق اون رو تبعید کرده بوده مخفیانه به ایران برمیگرده و با شاه هم ملاقاتی داشته. در نهایت حالا شرح این ملاقات ها در کتاب به صورت مفصل بیان شده. در نهایت شاه راضی میشه که این حکم ها را امضا کنه. شاه به اقامتگاه خودش در شمال کشور میره و سرهنگ نصیری این حکم ها رو
از شاه میگیره. خیلی ها معتقدن که شاه برگه های سفیدی رو امضا کرده و آمریکایی‌ها و یا کودتاچیان خودشون متن این فرامین رو نوشتن. یه بحث مفصل و تخصصی اینجا به وجود میاد که آیا اصلا شاه میتونسته این فرامین رو صادر کنه یا نه. در کل چیزی که من از این بحث‌ها دستگیرم شد این بوده که در قانون اون زمان هیچ پیشبینی در این خصوص انجام نشده بوده. طبق قانون اون زمان مجلس باید نخست وزیر رو تعیین کرده، ولی در اون زمان مجلس تعطیل شده بوده و خیلی ها معتقدن شاه به عنوان رئیس قوه مجریه میتونسته مصدق رو برکنار کنه، ولی خب خیلی ها این اعتقاد ندارن و معتقدن شاه کاری خلاف قانون انجام داده. تقریبا همه چیز برای اجرای کودتا در ایران آماده بود و قرار بود در 25 مرداد 1332 سرهنگ نصیری ابتدا به خونه تیمسار ریاحی رئیس ستاد ارتش بره و تیمسار ریاحی رو دستگیر کنه و بعد به خونه مصدق بره و فرمانهای عزل رو به مصدق بده و مصدق هم دستگیر کنه و واحدهایی هم برای دستگیری سایر یاران مصدق مثل دکتر فاطمی ارسال شده بود. سرهنگ نصیری به در خونه تیمسار ریاحی میره ولی کسی در خونه نبوده و سرهنگ نصیری شک نمیکنه و به راه خودش به سمت خونه مصدق ادامه میده، ولی در واقع طرح کودتا لو رفته بوده و تیمسار ریاحی واحدهایی از ارتش رو برای مراقبت از مصدق به سمت خونش ارسال کرده بوده. سرهنگ نصیری دیر به خونه مصدق میرسه و وقتی فرمانهای عزل رو به مصدق میده، مصدق این فرمانها رو مخفی میکنه و دستور دستگیری سرهنگ نصیری رو صادر میکنه. فردای روز کودتا سایر یاران دکتر مصدق مثل دکتر فاطمی که دستگیر شده بودن هم آزاد میشن و شاه که در رامسر بوده با هواپیمای اختصاصی خودش ابتدا به عراق و بعد به ایتالیا میره. ثریا همسر شاه در کتاب خاطراتش میگه که شاه بعد از رسیدن به ایتالیا بسیار ناامید بود. مداد رو از کیفش در آورده بود و حساب کتاب میکرد که با این پول اندکی که همراه داره میتونه ملک متوسطی بخره و باید در زندگی صرفه‌جویی کنه و پذیرفته بود دیگه بازگشتی در کار نیست. مصدق خیلی از افرادی که در کودتای 25 مرداد دست داشتن مثل سرهنگ نصیری رو بازداشت میکنه. از اینجای داستان یعنی بعد از 28 مرداد صاحب نظران دو دسته میشن. عده‌ای از اساتید مثل استاد غنی نژاد معتقد هستند که 28 مرداد کودتا نبوده و عده دیگری از اساتید مثل استاد داریوش رحمانیان که متاسفانه اخیراً خبر اخراجشون از دانشگاه منتشر شده معتقدن که 28 مرداد کودتا بوده. در ادامه نظر هر دو رو بررسی میکنیم، اما قبل از ادامه ماجرا بگیم که ما خیلی متاسفیم که اساتید برجسته‌ای مثل استاد رحمانیان از دانشگاه اخراج میشن و جاشون رو افرادی که اصلا صلاحیت ندارن پر میکنن. خب بریم بررسی نظر دو دسته. کتاب معتقده که 28 مرداد کودتا بوده که البته ماجرا رو بیشتر شبیه قصه ها بیان میکنه تا واقعیت. کتاب میگه که بعد از شکست خوردن کودتای 25 مرداد زاهدی مخفی میشه و از آمریکا به روزولت پیام میدن که کودتا شکست خورده و ایران رو ترک کنه. روزولت قبول نمیکنه و نقشه جدیدی میریزه و سعی میکنه با دادن رشوه و وعده ارتقای درجه گردانهایی از ارتش رو با خودش همراه کنه. روزولت به تیمسار ریاحی هم پیشنهاد میکنه که به کودتاچیان بپیوند و یا تهران رو ترک کن و اقدامی نکن، که تیمسار ریاحی قبول نمیکنه، ولی در نهایت تعدادی از واحدهای ارتش قبول میکنن که به روزولت کمک کنن. در کتاب از قول روزولت مدعی میشه نویسنده که $10,000 هم روزولت به کاشانی رشوه میده که هیچ مدرکی در این خصوص وجود نداره. روزولت به کمک عواملی که در تهران داشته که سردسته اونها برادران رشیدیان بوده، تعدادی از اراذل اوباش رو به اسم طرفداران مصدق به خیابون میاره. این عده از جنوب شهر حرکت میکنن و در بین راه خیلی از طرفداران مصدق و کمونیست ها به این دسته اضافه میشن. وقتی این دسته به مرکز شهر میرسه تعداد اونها به 10,000 نفر میرسیده.
این عده با مردم درگیر می شدن و مغازه ها رو غارت می کردن و شعارهایی ضد شاه سر می دادن و وقتی به مجسمه رضاشاه در مرکز شهر رسیدن این مجسمه رو سرنگون کردن. 2 روز وضع به همین شکل بود و دکتر مصدق به پلیس دستور داده بود که مداخله‌ای نکنه. بعد از 2 روز سفیر آمریکا آقای هندرسون با مصدق ملاقاتی میکنه و به مصدق میگه که خیلی از اتباع آمریکایی مورد تهدید قرار گرفتن و بهتره وضع جامعه رو آروم کنه. مصدق به پلیس دستور مداخله میده و از طرفدارانش میخواد که در خونه ها بمونن و به خیابون نیان. مصدق تیمسار محمد دفتری رو به عنوان رئیس شهربانی منصوب میکنه که در مورد این انتصاب بحثای زیادی است، چون تیمسار دفتری هم از طرف مصدق حکم داشته و هم از طرف زاهدی. کیانوری در کتاب خاطراتش میگه که من شخصا به مصدق زنگ زدم و گفتم دفتری با توطئه کنندگان است و مصدق پاسخ داد که نه، دفتری به من وفادار است و تو اشتباه میکنی. مصدق از دفتری میخواد نیروهاش رو در خیابون مستقر کنه و مانع هر گونه تظاهراتی بشه. شب 27 سکوت در خیابون‌های تهران حکم فرما بود و در روز 28 مرداد روزنامه‌ها حکم برکناری مصدق و انتصاب زاهدی رو به عنوان نخست وزیر در صفحه اول خودشون چاپ میکنن و گروهی از مردم که روزولت مدعیه اونها برای پول به خیابون‌ها اومده بودن و توسط سازمان سیا سازماندهی شده بودن رو از محلات جنوب شهر به سمت مرکز دولتی حرکت میدن. این دسته اراذل و اوباش با حمایت واحدهای مختلف ارتش مراکز مهم دولتی رو تصرف میکنن. تنها یه نفر میتونست به مصدق کمک کنه و اون تیمسار ریاحی بود، رئیس ستاد ارتش، که ریاحی هم توسط واحدهای از ارتش دستگیر شده بود. ولی ریاحی قبل از دستگیریش به معاون خودش تیمسار کیانی دستور داده بود که واحدهای از ارتش رو برای حمایت از مصدق به خیابون بیاره. کیانی هم واحدهای از ارتش رو از پادگان اشرت آباد به سمت مرکز شهر حرکت میده. در بین راه نیروهای دفتری مانع از عبور کیانی میشن. دفتری به کیانی میگه که ما با هم برادریم و هر دو از شاه اطاعت میکنیم و نباید برادر کشی کنیم. دفتری کیانی رو متقاعد میکنه که به پادگان برگرده. مردم به خونه مصدق میرسن ولی سربازان از خونه مصدق محافظت میکردن و به سمت مردم تیراندازی میکنن. تو این تیراندازی تعدادی کشته میشن و این درگیری ها ادامه داشته تا اینکه سرلشکر زاهدی از مخفیگاهش بیرون میاد و با واحدهای از ارتش به سمت خونه مصدق حرکت میکنه. سربازان با تمام شدن مهمات و رسیدن زاهدی تسلیم میشن ولی مصدق از در پشتی فرار میکنه. مردم خونه مصدق رو غارت میکنن و اونجا رو به آتش میکشن. مصدق فردای 28 مرداد با زاهدی تماس میگیره و خودش رو تسلیم میکنه. تا اینجا روایت اول بود و من به شخصه این بخش از روایت کتاب رو قبول ندارم و به نظر میاد که تمام حقیقت نیست. روزولت در داستانی که تعریف کرده کمی اغراق کرده و نقش خودش رو پررنگ‌تر کرده. روزولت میتونسته چند نفر رو با پول بخره ولی تو کتاب طوری عنوان شده که انگار روزولت به همه کسایی که تو خیابون اومدن و کشته شدن پول داده. در واقع تغییر حکومت به این راحتی نیست که مثلا آمریکا بتونه با هزینه 1 میلیون دلاری حکومت یک کشور رو عوض کنه. اگه به این راحتی بود که در کتاب بیان شده، آمریکا در اولین تنشی که با ایران داشت حکومت ایران رو عوض میکرد. ولی روایت دوم، مصدق در 2 سال و چند ماهی که نخست وزیر بود مسیری رو در پیش گرفت که خیلی از دوستان و حامیان خودشون مثل کاشانی، حائری‌زاده، ملکی و بقیه از دست داد و غیر منصفانه است که تمام افرادی که به مصدق پشت کردن رو وطن فروش و خائن بنامیم. مصدق برای رسیدن به اهدافش خیلی از نهادهایی مثل مجلس و ضعیف و تعطیل کرده بود و از طرفی هم 75% از بودجه کشور که از طریق فروش نفت بود با ملی شدن و تحریم انگلیس به صفر رسیده بود و مصدق برخلاف وعده‌هایی که داده بود هیچ برنامه‌ای برای اینکه کشور از بنبست تحریم بیرون بیاد نداشت.
از طرفی چند دستگی عجیبی تو ایران به وجود اومده بود و برخی از یاران دکتر مصدق مثل دکتر فاطمی و حزب توده میخواستن حکومت پهلوی رو کنار بزنن و تو ایران جمهوری برقرار کنن. و فردای کودتای 28 مرداد روزنامه‌های طرفدار مصدق مثل باختر امروز که برای دکتر فاطمی بود خبر کودتا رو چاپ میکنن و شاه رو خائن مینامن و روزنامه‌هایی مثل شورش هم توهین‌هایی به شاه میکنن. از طرف دیگه گروه‌های مذهبی و خود مصدق هم تمایلی به برکناری نظام سلطنت نداشتن. درسته که خیلی از گروه‌ها و مردم در 30 تیر به خیابون اومدن و از مصدق حمایت کردند، ولی این به معنی مخالفت با پهلوی و شاه نبود و سایر گروه‌ها مخصوصا توده‌های مذهبی کشور که رهبریشون و کاشانی به عهده داشت موافق تعویض حکومت نبودند. یک سگی را نزدیک مجلس عینک بهش زدن و اسمشو آیت الله گذاشتن. این در زمان اون بود که اینا فخر میکنن به وجود اون هم مسلم نبود. من در اون روز در منزل یکی از علمای تهران بودم که این خبر را شنیدم که یک سگی را عینک زدن و به اسم آیت الله توی خیابان ها میگردونن. من به اون آقا عرض کردم که این دیگه مخالفت با شخص نی، این سیلی خواهد خورد و طولی نکشید که سیلی را خورد و اگر مونده بود سیلی را بر اسلام میزد. و خیلی اقشار مذهبی حکومت محمد رضا شاه رو به یک حکومت کمونیستی ترجیح میدادند و کتاب کلاً قدرت حزب توده رو در ایران نادیده گرفته و فعالیت‌های حزب توده چیزی نبوده که دولت آمریکا بتونه تو این فعالیت‌ها دخالتی داشته باشه. جو سیاسی در روزهای 26 و 27 مرداد در ایران خیلی ملتهب بود. حزب توده طرفداراشو به خیابون میاره و وقتی به مجسمه رضا شاه میرسن مجسمه رضا شاه رو سرنگون میکنن. دقت کنید که حزب توده از شوروی و از مسکو دستور دریافت میکرده و این چیزی نبوده که روزولت و دولت آمریکا بتونن توش دخالتی کنن. حالا ممکنه در بین این طرفداران حزب توده تعدادی مزدور روزولت هم وجود داشته باشه، ولی این به معنی این نیست که اون تظاهرات رو آمریکا و روزولت تشکیل دادن. و از طرف دیگه مصدق هم تمایلی نداشته که حکومت به دست کمونیستا بیفته، به خاطر همین به پلیس دستور سرکوب میده و از طرفدارانش هم میخواد که در خونه ها بمونن. در روز 28 مرداد مصدق هیچ اقدام خاصی برای مقابله با تظاهرات طرفداران شاه انجام نمیده. در این روز حزب توده چندین بار با مصدق تماس میگیره و درخواست میکنه سلاح به اعضای حزب توده بده که مصدق مخالفت میکنه. حتی دکتر فاطمی از مصدق میخواد که اعلام عمومی کنه و از مردم بخواد که به خیابون ها بیان که مصدق قبول نمیکنه و فاطمی با عصبانیت از دفتر مصدق بیرون میاد و میگه این پیرمرد همه ما رو به کشتن میده. اما چرا مصدق اقدامی نکرد؟ نقل قولی در قسمت‌های آخر کتاب هست که بعد از کودتا نوه مصدق از مصدق میپرسه چرا در روز 28 مرداد از طرفدارانت نخواستی که به خیابون‌ها بیان و مصدق پاسخ میده که اگه من از هوادارانم میخواستم به خیابون بیان جنگ داخلی به وجود میومد و هزاران نفر کشته میشد و این تنها پاسخ منطقیه که میشه به این پرسش داد. فردای 28 مرداد مصدق خودشو تسلیم میکنه. زاهدی کنترل امور رو به دست میگیره و شاه به ایران برمیگرده. آیت الله کاشانی 4 روز پس از 28 مرداد در گفتگویی با خبرنگاران اروپایی ضمن حمایت از سرلشکر زاهدی میگه اسلام و کمونیسم با هم موافقت ندارد و ممکن نیست کسی در ایران مرام کمونیستی رو بپذیره. آیت الله کاشانی بعد از حادثه 28 مرداد با روزنامه المصری چاپ قاهره مصاحبه‌ای میکنند و مصاحبه‌گر ازشون میپرسه آیا عقیده دارید مصدق مستحق چنین سرنوشتی بود؟
و آیت الله کاشانی پاسخ میدن که خداوند عادل است و آنچه امروز بر مصدق گذشت نتیجه عدل خداوندی است. مصاحبه‌گر: آیا عقیده دارید مصدق برای برقراری رژیم جمهوری فعالیت میکرد؟ آیت الله کاشانی: آری، برای برقراری جمهوری میکوشید. مصدق 4 ماه قبل میخواست شاه را از ایران اخراج کند، ولی من نامه‌ای به شاه نوشته و از او خواستم که از مسافرت خودداری کند و شاه هم موقتاً از فکر مسافرت منصرف شد. 1 هفته قبل مصدق شاه را مجبور کرد ایران را ترک نماید، اما شاه با عزت و محبوبیت چند روز بعد بازگشت. در اینجا ملت شاه را دوست دارد و رژیم جمهوری مناسب ایران نیست. بعد از دستگیری مصدق دادگاهی تشکیل میشه و مصدق به دلیل مقاومت در برابر فرمان شاه و تحریک مردم به قیام مسلحانه به خیانت متهم میشه و به 3 سال حبس و بازداشت در احمدآباد تا آخر عمرش محکوم میشه. بعد از 3 سال مصدق به احمدآباد میره و تا آخر عمرش در احمدآباد میمونه و در سال 1343 در سن 85 سالگی میمیره. ثریا همسر شاه در کتاب خاطراتش میگه که پس از محاکمه مصدق شاه گفته بود من از مصدق نفرتی ندارم. اگر مصدق نبود هنوز هم نفت دست انگلیسی‌ها بود. بیشتر وزرای دولت مصدق دستگیر شدند، عده‌ای از اونها آزاد شدند و برخی هم به زندان محکوم شدند. ولی دکتر فاطمی به اعدام محکوم میشه و 600 نفر از افسران وفادار به مصدق دستگیر و حدود 60 نفر از اونها هم کشته میشن. تیمسار زاهدی با اینکه شاه رو به قدرت برگردونده بود فقط 2 سال نخست وزیر بود و شاه مجبورش کرد که از قدرت کناره بگیره و به عنوان سفیر به دفتر سازمان ملل در ژنو فرستاده شد. تیمسار زاهدی در سال 1341 درگذشت. اردشیر زاهدی پسر تیمسار زاهدی با دختر بزرگ شاه دخت شهناز ازدواج میکنه. اردشیر زاهدی مدتی سفیر ایران در انگلیس بوده و مدتی هم سفیر ایران در آمریکا بوده. پس از انقلاب به ویلایی در سوئیس میره و در سال 1400 در سن 93 سالگی میمیره. اسدالله رشیدیان که سردسته تیم مخفی انگلیس در ایران بود بعد از 28 مرداد با حمایت شاه به ثروت زیادی دست پیدا میکنه. او قبل از انقلاب 57 ثروت خودش رو از ایران خارج میکنه و در سال 1360 میمیره. تیمسار نصیری فرمانده گارد شاهنشاهی بود که تاثیر زیادی تو حوادث 28 مرداد داشت. شاه بعداً اونو رئیس ساواک میکنه و تیمسار نصیری به مدت 13 سال ریاست سازمان ساواک رو به عهده داشته. با اوج گرفتن اعتراضات مردمی شاه اعلام میکنه که از جنایت‌های ساواک اطلاعی نداشته. نصیری رو برکنار میکنه و اونو بازداشت میکنه. بعد از انقلاب 57 نصیری در زندان بوده و به اعدام محکوم میشه. روزی 60 میلیون داشته ساواک، چی داری میگی؟ حواست کجاست؟ مستی؟ دیوونه ای؟ اینقدر دل مشاهده تیمسار ریاحی رئیس ستاد ارتش که به مصدق وفادار بود 1 سال در زندان میمونه و بعد به حرفه خودش یعنی مهندسی برمیگرده. بعد از انقلاب در دولت بازرگان وزیر دفاع میشه و در سال 1367 میمیره. و در نهایت سرنوشت نفت. شرکت نفت انگلیس و ایران نامش رو به شرکت نفت انگلیس تغییر میده و خیلی سعی میکنه به جایگاه قبلی خودش برگرده، ولی قواعد بازی عوض شده بود و شرکت‌های آمریکایی هم برای خودشون سهمی میخواستن و چون ایران توانایی استخراج نفت رو نداشت، نه نیروی متخصص داشت و نه کشتی‌های لازم برای انتقال نفت رو داشت، کنسرسیوم بین‌المللی تشکیل میشه که 40% از سهام این کنسرسیوم به شرکت نفت انگلیس میرسه و 40%ش بین 5 شرکت آمریکایی تقسیم میشه و مابقی سهامش رو شرکت شل هلندی و شرکت نفت فرانسه دریافت میکنن و قرار میشه این کنسرسیوم نفت ایران رو به فروش برسونه و سود حاصل از فروش نفت رو 50% یعنی کنسرسیوم برداره و 50% به دولت ایران تعلق پیدا کنه.
درسته ایران به سهم 50% از فروش نفت میرسه، ولی قرارداد آخری که دولت آیزنهاور و چرچیل به مصدق پیشنهاد داده بودن خیلی به مراتب بهتر از این کنسرسیوم بود. و در نهایت ممنونم که این ویدیو رو دیدید. امیدوارم که چیزی رو اشتباه نگفته باشم و جا ننداخته باشم و منتظر نظرات شما هستم. واه تموم شد، مرسی.